آن بیا دیگه. آره مفتی نمیشه. بشه واقعا. دورچه دورچه نه هر بابا میخوری صورت بگیرم اصلا پولیس خالخالیه بریم دیگه.
Ahí, ¿qué va a hacer? Güzel soğuk. Bir kere var o. چکمهات کو؟ Hoş ağladı. شیش روز تو دوران جنگل رو رفته بودن 6 روز امیر بیا میخوام دوباره احیاط کنم بیا اینجا بیا برش کن اونا رو من در کسی بودم که به اینجا جا مکان دارم بیا بریم اون لباس پوشی بعد میریم خواستم یاد اون دیگه من با شیر دیگران Benim ilk labasım.
چرا میگیری؟ حال شدی میخواست کنم چطور میکنه؟ خب من به من گفتم من دوست دارم روزا دیگه نیست جای دیگه Dove indi sana? برام ماشین رو بیارم برو بیا دست در میخوام بگی